هیچ جای دیگر نمانده برای از کابل مگر هنوز هم بعض جایا مانده. آیت کلام پاک است بسم الله الرحمن الرحیم کل نفس ذائقه الموت. دیدم گذشت میکنم گفتم باشه حفیظ جان خوبی از او دیدارش امید داشتیم که ببینیم خوش شدیم که دیدم حفیظ جان. این کوچه هم رفته به طرف آشقان. این کوچه رفته به طرف آشقان عارفان. باغ قاضی یعنی آشقان عارفان. اولش باغ قاضی می دومش آشقان عارفان. که از اونمو وقت نمی تشنابای مکتب سیگرت در میداده میکشیم از نادانی از جهالت بالاخره در اونمو مرض مبتلا شدیم. شاید تو هم 7 سال ما باشی دیگه. ما دیگه این 9 و 21 میشم. نه دیگه خیلی ما هم سند قانونی خدا بگویم 138 باشیم دیگه. خط داری شاخ شمشاد داره. اومدم به پایده. وکیلایی که خیلی نامدار مشهور در امی کوچه بودن و من که پرسان کردم فعلا هم حیات نیستن. خداوند مغفرتشان بکنه. اول خدا یک معرفی کو که بشناسن میشه صاحب کسایی که جنیز در خارج از خود بشه بگی گوش نشناسن ما بسیار گوز پی خطرناک. خب هیچ نشناسن. از این مسجد چقدر وقت گفتی میشه؟ تقریبا عمر ما یکم 60 سال میشه خود 50 سالش خود یاد خودم میاد. خیلی خانه های سابقه است. اینجا که میایم باز ما با فکرم و فیلم مردار قول است میفتم. و یا مسجد به نام ملا غلام است که مولوی صاحب سابقه داره می سایه است دیگه که اینجا خرد کلان شده. این دیگه فکر میکنم که از عمر بابای مام دیگه او طرف تیر شده. اما تو نیست بچه کل قصه یادت هست دیگه گوش چند سال هستی؟ سابقهش دیگه درختش خود یادم نمیاد. پشت برج برق دودان درختش یادم میاد. دیگه صبح بخیر یک دو گلاس قهوه بخور سرگت من که تیلاک من دیگه کدت گپ نمیزنم گفتم. بسم الله الرحمن الرحیم. وطندارای عزیز، بیننده های خوب شبکه جهانی آریانا، سلام برتان برسه، وقتتان بخیر باشه. من حفیظ امیری هستم، در خدمت شما هستم. امی رفیقایی که ببخشی اگر آره بند کردیم، امی رفیقایی که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را میبینن، سلام با شما برسه. خیر ببینین که گزارش‌های ما را تعقیب میکنین. ما با گفته اما رفیق ما گفت که او در هیچ جای دیگر نمانده برای از کابل مگر هنوز هم بعض جایا مانده که دوستا پیام کرده بودن. امروز هم در این گزارش ویژه آمدیم به سمت ناحیه اول شهر کابل و اینمی لحظه هم میخواهیم که بریم به طرف کوچه عاشقان عارفان. ما هم گزارش های زیاد داشتیم برای شما از چند کوچه که به خود زیارت عاشقان عارفان هم راه رفته، اما مشخصا جایی را که پیام کرده بودن ما در همون قسمت هستیم. فعلا تصویر را که شما میبینین به اون طرف، به طرف منار باغ خازی در اون قسمت که میبینین، به طرف سینمای پامیر، به طرف پل آسمایی و همین مسیرها و از سمت دیگه که پشت سر ما بود چند لحظه قبل به طرف خود شوربازار، کوچه آینگری، کوچه خرابات و در اون قسمت سرک هم کوچه سینمای بهزاد است. کوچه اشکزایی ها که بر شما از اونجا گزارش ما داشتیم. چرا به سمت ناحیه اول آمدیم؟ یکی که شما پیام کرده بودین و دیگه گپی که گفتن هر خشت خانه ناحیه اول شهر کابل میلیون ها گپ داره. ما هم به خاطر همون گپایش آمدیم و مشخصا میخواهیم از همین کوچه امروز شما را ببریم با خود به طرف زیارت عاشقان عارفان. اگر سلام، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ بخیر. جانک جور است؟ بخیر هستی؟ صد بخیر دیدمتان. سلامت باشی. بخیر باشی. نام چیست؟ نام نصرت الله صافی. نصرت الله صافی. چرا نفس سوخته بده؟ خوب با بایسیکل آمدیم حفیظ جان. خوب است. بایسیکل آمدی؟ بله حفیظ جان، شما خوب هستین؟ بخیر دیدمتان. قربان. تو شهر بسته کردی؟ نه تو بود خو امتحان داشتیم دیگه، پانتون دیگه فعلا هم رخصت شدیم آمدیم. دیدم گذشت میکنم گفتم باشه حفیظ جان خوبی از او دیدارش امید داشتیم که ببینیم خوش شدیم که دیدم حفیظ جان. دیگه سلامت باشی، بخیر باشی، خوش و خوشتر شدیم دیگه.
سمستر اول بخش خب فرماسی. پیسه دارم اصلا. پیسه خدا را خب بازم ببینیم دیگه چی میشه ان که عهد کردیم که شروع کردیم که ان که خلاص هم شود بخیر. چه سمستر چندم هستی؟ سمستر اول فعلا هم امتحانای 20%. امروز هم امتحان داشتیم دیگه چون سمستر چندم؟ سمستر اول. اول. بله. خب نو شروع کردی دیگه. نو شروع کردیم نه آغاز. خیره کی گفت که بخوان فارماسی را خودت؟ والا بدل خود بود. بدل خود بود. دیگه گفتیم باش بخونیم ببینیم ان چی میشه. آینده شده نظر گرفتیم. و خیر سلامت باش حفیظ جان. چیز امر خدمت باشه. مسکتم سوخته کوتلا و برات بگیرم ان شاء الله. نه داریم دبای کس اونجا هست. دوستا هست. سلام. چه حال داری بیادر؟ واسه ساعت داری جانک جور است؟ الحمدلله بخیر هستی؟ بخیر باشی از امی کوچه است؟ نه ما دیدان هستیم از دیدان هستی؟ چکری آمدی؟ نه یک موتر داریم دمی شار کار میکنیم شار کار میکنی؟ دیدیم اینجا استاد بدیم اتون باش یک دیدار تکنیم همی دیدار که میکنین برای من بسیار ارزش داره. فکر میکنین بوجای پیسه را میتین برای من. میفهم آدم درستی هستین بعض برنامه‌ات میبینم که مردم خیلی یک رویه خوب دارین خیلی یک اختلاطات خوب دارین از مصاحباتون خیلی خوشحال هستیم سلامت باشید مزاحمت نمیشیم. امروز گزارش ما دمی کوچه آشقان عرفان است کار خدمتی از برای ما. وزیر کی پخش میکنین ایره دیگه فقط 2:30 تا 11 شب. 2:30 تا 11 شب تشکر از با عزت باشید. بسیار تشکر. ای نمی لالا هم ببینین باز میریم طرف کوچه. سلام علیکم. علیکم صحت بخیر است. صحت خوب است. که جور است. یادر گل ما جور است. صحت خوب است. بخیر است. چه پیشانی تو شد. قربان خنده کو درست دنیا است. بخیر باشه با عزت باشید. اینمی لالا کجاستی او بچه؟ کامرا را گم کرده بودم. اینا پیداش کردیم. قربانشم. نام تو بگو رفیق تو مری. عبدالظریف نظریستم. ظریف جار نظری. اینمی جارو فروشی و تیل از خودت؟ از من کار روغنیات تیل همین تنها بخش تیل است؟ بله جانا جارو از کس دیگه؟ از همسایه ماست این کوچه هم رفته به طرف آشقان. این کوچه رفته به طرف آشقان عارفان باغ قاضی آنی آشقان عارفان اولش باغ قاضی می دومش آشقان عارفان. چند سال است اینجا هستی؟ اینجا دیگه یک 15 سال یا 16 سال میشه که دینمیج هستم. خیرتیست منطقه کدام گپ نو نداره. فعلا گفتم لغتگاه 4 و 5 غیره خانه هم دمی شهر کنه. خانه هم دمی شهر کنه است. این باغ نواب دمیجا خانه ما همیشه است. اور ترکه های دمیجا بوده؟ دیگه یک کمش یک 20-25 سال ما دمیجا رد شدم متوقع جای دیگه. چی عادت میای از اون سابقه؟ از اون سابقه یعنی بسیار خورد بچه بودیم سینمای بیزاد یادم میامد که اینجا پوخانی هوایی هوا میدادن اینجا کپسولای گاز بود میامدیم اینجا پوخانه میگرفتیم از طفلیت و دومی که اینجا تانگ تیل بود بغل می برج برق اینجا یک میامدیم یگام زره تیل به خانه میبردیم تیل بالکین هم دوران الکین ما هم الکین داشتیم. بالکین اون وقتا لامپا داشتی بچه؟ ما لامپام داشتیم. نه اون وقتا یادم میاد دیگه. اشتوپا یادم میاد. نگفتی که چند سال هستی از ما سوال کو. شاید تو هم سن سال ما باشی دیگه. ما دیگه اینا 21 میشم. نه دیگه خیلی ما هم سن قانونی خدا بگویم یک 38 باشیم دیگه. نه ما سیستم. شوخی کردم. قربانت. صحت خوب عزت باشی. امروز گزارش آدمی کوچه است. ببینیم بریم کیا را پیدا میکنیم قصه. که یک منطقه بسیار تاریخی است. دوست خدا هم همیشه از عاشقان عارفان دو بیادر هستند. دیگه اکثر بزنین یک جایی است که بوی سابقه و بابا و اجداد ما شما از اینجا میاد. اما گل خوشت شهر گپ داره. آره دیگه ما فرهنگ شهرنشینی در این منطقه است. سلامت. خوش باشی مزاحم نمیشه. لالا نام تهران. سلام علیک جور بخیر. جان جور از ببخشی لالا بخیر است حفیظ جان خوب است لالا جان بخیر است جان جور است شکر که دیدم حفیظ جان. بخیر باشی. شما تو بستی. جانک جور است. بخیر. خوب است لالا. کجا هستی؟ از این موتر دیدم تا شدم. موتر استاد کردی؟ نه موتر هم همینجا تا میشدم سودا میگرفتم. حالا از خاطر من از کار نمانده بود.
پشت دق شده بودیم در تلویزیون همیشه میدیدیم گفتیم باش که از نزدیکم ببینیم. قربان چی کاربار؟ در کاری فروش هستیم. کاربار میشه؟ خدا میرم. روزگار میچله؟ خوب است دیگه. پیسه تیل و نمک. تو ساعت خاص کلگی ضعیف است بیادر یک موچی. از کلگی پیسه تیل نمک مبرد. خدا میرم سا. شکر است. بخیر باشید. مزاحم نمیشم. شکر که خوب هستی. اینمیک برای این بیننده کدام گپ داری بگوین از خب گپ ما این است که مردم خب از اقتصادش ضعیف است از کل می افغانستان. پیسه را بیارن. خدا میرم است که یک سال یک و نیم سال تیر کرده میشم تیر میشه. امی کلگی به شمول خانما و کل که در کار شوه مکتبا پایانتون کل چیز شروع شوه مردم خدا میرم حال میشه مشکل. همیشه هم تو قد بلند باشی. نام خدا نام خدا. قد داری شاخ و شمشاد داره. مگم به فایده. بسیار تشکر. دالای هم در تلفن مصروف شد سلام برسان برش. خدا نگهدار. سعی بچا چی میکنی شما در اینجا؟ بیا یک چکر بریم بیایید. باش که موتر نزنه یار از این سرک بیارم این طرف. ای کوچه من نمیدانم کی رقم بود سابقش یا نه. کدام کاکای موی سفید ما را پیدا بکنه مگر کت ما گپ بزنه. یک دو نفر اونجا هم دیده میشه. نه 2:30 تا 11 بخیر سیلش کو. 11 بجه روز. 11 بجه شب 2:30 تا 11 شب هم شب. روز چند بجه؟ روز هم 1:30 تا 2. صحیح. بخیر باش. ببینیم یگان کس را پیدا براستی اینی دیوار هم کس دیوار باغ قاضی است. البته کم پیشتر شیزه سرای است. تنها چیزی که دمی دم از کوچه عاشقان عارفان که مشهور است کوچه و میدام اینی خانه که کم کم معلوم میشه کم کم نه زیاد شاید در تصویر درست نبینین. راستی یک چیز دیگه امروز هوای کابل یک رقم چه رقمی است بچه؟ میگه گردآلود و غبارآلود است. میگه من تصویرم صحیح گرفته نمیتونم. خیر باشه به هر صورت. خوب هستین؟ اجازه است؟ ما که هر کس که باشه که تازه یک بغل کشی میکنه. بخیر هستی جان شما جور بخیر. امیال قصه تو بود. خیرتی را کم نکنه بیادر. فامیلا کلگی ان شاء الله خوب هستن خیر. خوب است. فامیلا همکارا کلگی تشکر. دیگه ما هم طول سلام ها را آوردیم از بیننده از همکارا. سلام ما را ببینید. نه خیره باز پسان میگیریم. ما میرم. نه خواهش میکنم باز پسان میگیریم ما میگیریم. قربان تا. چطور که قسم میکردین سر چی قسم میکردین؟ چیزهای دوران کاکا حسن کردیم از گذاشتگار کردیم از عزیز جان کردیم عزیز بچه مصطفی خانش بودی. اینمی دیوار سابقه. بله عزیز بچه مصطفی. عزیز بچه مصطفی بودی جا صاحب. از این پیشتر اگرش عبدالخالق بود سابقه دارش. یعنی شما از اینجا هستین دیگه است بود اینجا شده. تولد امی سایه هستیم از امی سایه عاشقانه عرفان که سابقش صاحب این سرک خامه بود پیش قبرستانیا بود و این سرک هم خامه بود. این قسمت بوریه فروشا بود. سابق مردم کوته مابرا میگفت که حالا به شاروالی تبدیل شده. کوته مابرا بود و تاقک ها بود بوریه فروشی بازی سر بالا دیگه چی عاشقانه عرفان صاحب. اگر وقت داشته باشین هم تو قصه کده یک دو دقیقه بریم. بیاییم که بریم. که اینجا بچه ها از کار نمانین بگه صحیح است؟ السلام علیکم. چی حال داری؟ همراه دیم سلام کردیم بخیر و سلامت باشی. سلامت خوش آمدی بسیار زیاد. با عزت باشی. قربان شما. باز یک چکر خبرتان گرفتیم دوستا یک پیام کرده بودن که از بغل دیوار با قاضی یک کوچه رفته ما پشت می کوچه داخل شدیم. قربان شما سلامت خوش آمدید. شما را نشان بدید. ما در خدمت شما. گپایتان بخیر سلامت باشی خوش آمدید. خانه بودی؟ نه در کار بودم تا شدیم پایین پشت یک موتر. پشت یک موتر. بله. خیرات باشه مریض نباش. جنازه شده دم جنازه میرم نان میرم. زنده باش. خداوند مغفرتش کنه هر کسی. مزاحم نمیشه. قربان شما سلامت باشید. میری؟ امی کاکا شاولی پیشتر ما چون که اما بیادر صدا کرد کاکا شاولی ما هم نام متوجه شدم. نام یاد چرا من گفتم نام حفیظ جان است. حفیظ جان کل روی دنیا میشناسه. قربان بازار خدا. بخیر باشید. حالا این کوچه چقدر وقت میشه که این کوچه سمت شده؟ یک لحظه کاکا شاولی که می کاکای ما ببینیم چی حال داری. صحت خوب است؟ بخیر هستین؟ نام خدا
امی جای سابقه و شهر کهنه کابل به خصوص امی نایه اول امی مردمش که هیچ که نشناسیتم یک سلام میته. این امی فرهنگ سابق بوده. که نمی بود که نمی جا اونجا خانه ما بودار خود رفتیم در خیرخانه. حالا اینجا کوچ کردیم. اینجا یک چیز جنازه اول خدا یک معرفی کو که بشناسن میشه صاحب کسایی که جنیز در خارج از خود تبش. خب نشناسن. ما بسیار گذشته خطرناک. خب هیچ نشناسن. نه حالا وقتش وقت خلاص شد. بخیر باشی قربان. خب در نمایی کاکا شوالی سر کوچه گپ میزدیم. این کوچه چقدر وقت میشه که بچه شما برین دیگه خداحافظ تا سایز برین که موتر نزنیتان برین خداحافظ تان. از پخته شدن از این سرک بیادر جان تقریبا یک 12 سال میشه. از 12 سال میشه. سابق خامه بود. این رفته بود این تا خوج صفا و تا سنکشار تا سنکشار همه تا رفته. این کوچه باز آخرش طرف سنکشار رفته. منطقه سنکشار. بله باز این دیوار رای موتر تا سنکشار رفته باز رای پیاده میتونی از این راه این شودا بری. صحیح. از این راه خوج صفا بری. دیگه اینی برج برق سابقه است دیگه با قاضی است. اینی دروازه سابقه. نه ایره نو چی کرده ایره نو بند کرده. سابقهش در کجاست؟ راستی یک چیز دیگر هم که من بیشتر متوجه نشدم مسجد شریف غازیان. بله این مسجد بسیار سابقه است. این امیره باش که من بیشتر متوجه نشدم. دیوار با قاضی خو است میتونیم که بعدا هم بریم. اون طرف که از اینجا تیر شدیم باز فراموش ما نشه. همین مسجد غازی است به نام باغ نواب است. میدانی پایانش پیش سرش که است. بسیار سابقه دار مسجد است دیگه. در این کوچه دیگه هم مسجد است کاکا شاولی؟ بله پیش که بوری آخر کوچه یک مسجد است به نام مسجد دیوان بیگی. او در آخر کوچه است به نام مسجد غازی است. اینی مسجد که است به نام مسجد ملا غلام است. کم پیشتر است؟ بله پیشتر میریم. از این مسجد چقدر وقت گفتی میشه؟ تقریبا عمر ما یکم 60 سال میشه خو 50 سالش خو یاد خودم میاد. 50 سال. بله 50 سالش. کسایی که در اینجا نماز خوانده خوال وار نخواد باشند. فکر نکنم یگان دانش اگه باشه دیگه. زار و ضعیف شده باشه. بله مردم سابقهش 5% مردم سابقه نمانده. اینجا به نام عبدالخالق بود وکیل. باز او خدا ببخشه فوت کرد باز سلیمان شد. بعد از سلیمان حالا فعلا حاجی بریاله است. سلیمان هم بسیار سابقه دار بود دیگه. یادی ما میآید بسیار سابقه دار پیش از ما بود. باز وام به رضای خدا رفت بیادرای شد. بچه حاجی فیضو بالا باز از این بیادر ما کاکا حسن وکیل بود. بسیار سابقه دار. از وام به رضای خدا رفت. بچه‌اش به رضای خدا رفت. فعلا بیادر ما دامادش است. دیگه فعلا حاجی بریاله است. قربانت. بسیار تشکر. قصه شیرین بود. من خواستم سوال بکنم. در اتاق مسجد غازیان کاکا شاولی قصه کرد. یک چیز دیگه است که همین سابقه که بود کل جای خامه بود. حالا نام خدا زیاد آبادی هم شده. مثلا اینجا ببینین اینی انگاره که جور شده این طرف خشتاره داره. کسایی که البته داشت آبادی کرد کسایی که نداشت. بله سرمایه‌دارا جور کرد و غریبا هم داخل کوچه اگه شوین خانه رسایی کنین که میگه حال چپا میشه مگم دعا رفته بله کاکا شوالی از خود تشکر که از کار نمانیم. بسیار تشکر. با عزت باشید قربانم. بسیار تشکر. کار خدمت نیست برای خدا کمت نکنه. بسیار تشکر والا بود. ما پیشتر گفتم بزرگی باغ درباره باغ میریم پیشتر میریم. یک بار از او قسمت گزارش داشتیم در قسمت باغ. ما گفتم برای خودت چی نشه که وقت خودت نگیریم. کاکا سلام علیکم. خوب هستین؟ خوب هستید. خیرتی ان شاء الله. این کاکای ما مزمی کوچه است. نه ما از کوچه تندورسازی است. از کوچه تندورسازی. اینجا 6 ماه ما را پیسه داد اینجا
این ما دیگه ما به امید از این کارام دیگه نکردیم، حالا بیکار ماندیم، حالا آمدیم پیسه نکار کردم میتونیم نه پیسه درک است. بیا خیر انشالله. خوب بسیار تشکر. خداحافظ. با عزت باشین. چند تصویر ببینید. تشکر از اینکه با ما هستین. دست چپ سمت خانه ها و دست راستم با قاضی که از او قسمت شروع کردین. تشکر از کوکوشاوالی هم که برای ما معلومات دادن. این تصویری را که شما میبینین، اینی خانه یکی از قدیمی ترین خانه ها در اینجا است که این خانه مربوط به خانه وکیل صاحب سلیمان است. یکی از وکیلایی که خیلی نامدار مشهور در امی کوچه بودن و من که پرسان کردم فعلا هم حیات نیستن، خداوند مغفرتشان بکنه. رفیقای پیام کرده بودین این وکیل منطقه تان هم خانهشان پیدا کردیم. دیگه یک چیز دیگر هم باید بگویم که سمت دست راستم اگر در این کوچه بریم شاید که گزارش ما از وقتش بگذره، ولی کوتاه اگر در این قسمت یک تصویر داشته باشیم معلوم میشه که این خانه ها خیلی خانه های سابقه است. اینجا که مییم باز ما با فکرم و فیلم مردار قول است میفتم، چون زیادتر شاتا اینمه قسم جایکای مقبول را به تصویر کشیده بودن. حتی این دیوکایی که در اینجا هست، عجب یک دروازه قدیمی هم اونجا دیده میشه. دروازه قدیمی در او قسمت است، اما دیوک هم میخواستم به تصویر بکشم ولی فعلا منتظر میمانیم که امی خانما بگذرن از اینجا، خب برای کسی مشکل خلق نشه. او که این دیوک چقدر سابقه است. میتونی نزدیک بیایی تصویر داشته باشیم یا نه بعداً داشته باشیم تصویر؟ این دیگه فکر میکنم که از عمر بابای ما هم دیگه او طرف تیر شده، اما تو نیست بچه. و هر دستک و خشتایی که دایی از شاید بغل دستکاری شده باشه. با سازی سلام علیکم، خوب هستین؟ بخیر سلامت هستین؟ قربانتان، با عزت باشین. اینجا هم دیوک از دیوک در این منطقه زیاد است. اینی دروازه را که شما میبینین باش که باز نمان از پیش ما که پیشتر گفتم. جالب است، دروازه خیلی قدیمی است، دروازه بسیار قدیمی. چقدر گپای داشته باشه این دروازه، یعنی هدف از این گپا محبت، صمیمیت، صداقت، گپای سابق، دلپاکی ها و دلصافی های سابق از این خانه ها. یعنی یگان وقت که ما از این بچه قسم میکنیم میگیم ای کاش ما دمون نسل میبودیم، دم قسم خانه ها زندگی میکنیم، چون خیلی موضوعات بود که حالا بسیار گپاست. خب به هر حالت شکر میکشیم شاید به اون نسل ما مثلا بودیم یا نبودیم یا چیز تانستیم نتانستیم. سلام علیکم. ولی
خدا مقایسه بکنیم خوب است نیست، ولی حالا دیگه اینمی زندگی سو اینمی نسل اینمی وقتش امیر رقم خداوند لازم نیته بود که ما در این سن سال دمی دوره باشیم. بر صورت بیاییم که بریم از کوچه. تشکر، بخیر باشی. هر قدر گپ بزنین گپ کم است. ما صرف خواستم که یک تصویر شوه. امی برج برق هم که شما میبینین در کوچه یکی از برج‌های قدیمی است. کوکوشاوالی هنوز هم نرفته دیگه. خیلی بیایم امروز کوکوشاوالی پس گپای خود داشته باشیم. کوکوشاوالی ما گفتم پیشتر مزاحمت نشم. بخیر باشی. این برج برق سابقه است. بله بسیار از دوران سابق است دیگه. یعنی چقدر تا کجا را برق میدادی؟ امی از این قسمت تا شترخانه را سابق ماموریت بود. این بغل و سنکشا، خوجا صفا، این بغل سید مرد آقا. امی سایه را برق بله سابق هم. وکیل صاحب سلیمان خانه‌ش گفتم بیا خودت خوبتر میشه بگویی، اما تو قصه کده میریم. ایام بود خانه وکیل صاحب سلیمان، اونو بلند منزلی که جور شده وام از وکیل صاحب سلیمان بود. پالیش باسینی؟ بازی از شکور بود، یک پایکش نبود شکور میگفت، ما به نام شکور لنگ میشناختیم. یا کسایی بود که مثلا اینجا زندگی میکردن؟ سابقه مردم سابقهش است دیگه. بله این پالیش از عبدالخالق بود. این خانه از عبدالخالق پیش از سلیمان او وکیل بود. پیش از سلیمان بچهش سمت نام داشت، باز از اینجا رفتن و به رضای خدا رفت، کسی نمانده دیگه. و یا مسجد به نام ملا غلام است که مولوی صاحب سابقه داره می سایه است دیگه، که همیجا خود کلان شده. در این مسجد پدرش امامت کرده و حال بچهش کرده، بابیش کرده. این باز دیگه چند سال بیشه جور کردن این مسجد؟ این تقریبا 3 سال میشه. 3 سال میشه. بله. بخیر باشی. پنجرهای باغ، این باغ قاضیز دیگه. اون همو قسمت که همو جارچی میگفتن، چی میگفتن؟ دستر اسب که میگفت نه که سبا در باغ قاضی پالوانی است. در فیلم مدار قول است. اینمی باغ است دیگه. بله همیشه. اما این رقم خو نبود دیگه. نه میره خود جور کرده آقا خان با جور کردن. ما می‌رسیم که اونجا ددانه اتاق بود به نام کوته مابرا. باز اینجا بیادر مارکت کچالو و پیاز بود، قراردادیا میبرد. قراردادیا بعد از مارکت باز نای شکر فروشی شد، خربزه فروشی شد، باز قصابی شد، مندهی آرد شد دیگه. بعد از مندهی آرد چوب فروشی شد و فعلا در باغ تبدیل شده دیگه. کل قصه های یادت هست دیگه کوکوشاوالی چند سال هستی؟ سابقش دیگه درختش خود یادم نمیاد، پشت برج برق ددان درختش یادم میاد. قصه چقدر وقت پیشه میکنی دیگه؟ تقریبا 40-50 سال پیشه. 40-50 سال. بله. خودم عمرم دو کم 60 باشم یا یکم 60 که ریزه بچه بودم یادم میاد. جوانی ها دیگه دمی منطقه. بله دمیجا که خرد کلان شدیم سابقه دار. خب 5% مردم اصلیش نمانده. کلگیش کسی رفت و کسی ماند و کسی مرد و کسی نمید. هم کسای مانده که مثل ما وزیر لالای موری و سابقه از ما خواستم همیجا دیگه. از شما کی رفته کی هست بیرون از افغانستان؟ از ما دیگه کسی نرفته، خوارزادایم هست، خوارزادایم رفته. بله خوارزاد. بله. تشکر. بریم بخیر، اما تو بریم به طرف بالا.
همیشه کاکای ماست گفتن بیخی دیگه کل گپای اینجا بر از امون معلوم است. ما چون که خوشخوی آمست نیست. سلام برادر، خوب هستی؟ جانا که جور است. کاکای ما سلام علیکم. برادر خان بخیر هستی؟ خوب بخیر هستی؟ خوب هستین چیال اول. این میجم کاکای که ما بود بیشتر گفتمی هست لگب کاکا شاولی گفت هست لگب دیگه بینمی بزرگوار کاکا حبیب. امر کنین تا جایی که امکاناتش باشه و معلومات داشته باشه ما به خدمت هستیم. کاکا حبیب اما یک معرفی محکم که خدا که کلگی بشناسه. اسم حبیب الله باشنده امی منطقه چایراداری عاشقان عارفان صاحب که پیدایش ما میجه شده از خودم، از پدرم، از پدرکلانم بسیار دیگه در این منطقه پیدایش ماست. همین نام پدر و پدرکلان رو بگو که کلش بشناس. نام پدر ما مرحوم حفیظ الله و نام پدرکلان ما مرحوم حاجی عزیز الله. دیگه اونا رفتن منتظر ما هستن، ما هم بخیر روان هستیم در پیشان. خدا را دراز بدید. خود رفته کل ما دیگه کل آیت کلام پاک است. بسم الله الرحمن الرحیم کل نفس ذائقه الموت. تماما از مرگ به صلاح چیزش چشیدنی هستیم ذائقه‌شه. میشه هم ترس کل ما میچشیم. کاکا حبیب این دکانک نو است، از سابق است. این دکان از سابق است. این دکان پدرم بود که مشهور به کاکا حفیظ نام داشت و حفیظ الله اسمشان بود. دیگه مردم همه تو ناما رو همش چیز میکنن، شکسته میگن، نصف نام میگن نصف نمیگیرن، اما اصلا نام پدرم حفیظ الله بود که اینمی دکانش بود و دمی دکان وظیفه اجرا میکرد. زمانی که چیز شد که اگر اندازه مریض شد با دکان بر من تسلیم کرد. گفت بچه می دکان میدانه و تو گفتم خدای پاک تو را عمر خیر بسازه، تو که اجازه دادی این من دکان هستم. دیگه این حال ما دیگه منتظر به ایستم که ما تا چی وقت زنده هستم که این دکان ما کم گرفتیم. اما قبلا از خود ما بود، همین سر تا آخر مربوط به پدرکلان ما بود که پیشتر اسمشان برسان یادآورشم مرحوم حاجی عزیز الله بود. باز نظر به مو شرایط آمد صاحب یک گان تفریقایی که به اصطلاح پیدا شده بالاخره کلش سودا شد. حال خود من در می دکان کرایه نشین هستم. چی میگی؟ قافله است دیگه؟ قافله. یک روز قابلی میخوری، یک روز پیسه کچالو نیست. کچالو نمی باشه برای زندگی دیگه فراز نشه. الحمدلله شکرگزار هستیم از الله پاک. بازم همه کار به دست الله پاک است و الله پاک ان شاء الله تعالی که ما شما را حقیر و فقیر نمیمانه. آخر ناخر پس به یک جای خاطر رساند. امید داریم پیش الله پاک. کاکا حبیب از عاشقان عارفان بگو این کوچه محبت های سابق. من همیشه میگم محبت بود، صمیمیت بود، صداقت. در این منطقه براسی واقعا برادر گل در این منطقه یک محبت خاص وجود داشت. همه یک اتحاد بود. کلگی خورد به کلان احترام داشت و کلان شفقت در مقابل خود کار میگرفت. بسیار یک محبت خاص در این منطقه بود. قبلا مردم ما نمانده، ولی مردم از این منطقه بسیار کم مانده. اون مردم ها رفتن، اکثریتش خارج هستن و اکثریتش هم گفته یگان چیزش فوت شده، چیزش در جنگا شهید شده، رفتن دیگه. یک تعداد بسیار، یک تعداد محدودی مانده که یک شاید که در حدود یک 15 فامیل مانده باشه از اون مردم های سابق، دیگه کس نمانده. یعنی دوستای ما که از اضافه ترش از چیز آمدن، از ولایت های دیگه ما و شما آمدن، کلشان هم میگه بازم برادر مسلمان ما هستن. الحمدلله شکر که منطقه بازم به مو شور و غوغا گفتگان پیش میرن. اینمی بازم جای شکرانگیز برادر. بخیر باشی کاکا. مگم یک چیز از اول دل مامان گفتم پرسان بکنم. امی قدر خور اگه بگویم سنت بالاست یا بلند است، سنت هم بلند نیست، مگم دندانا چطور؟ نه دیگه نظر به شرایط چیز خود یک عمل مرداره که اصلا این سیگرت خالی نه از او بالاتر. چند سال سیگرت میکشید؟ سیگرت انشالله که در دوره مکتب به این مکتب عاشقان عارفان صاحب بودیم ابتدایه که از اونمو وقت نمی تشنابات مکتب سیگرت در میدادیم میکشیم از نادانی از جهالت. بالاخره در اونمو مرض مبتلا شدیم. این حال تقریبا 45-46 سال میشه که من سیگرت میکشیم.
همین حال این دفعه تو را کی گفت سیگرت بزن؟ همون را پیدا کنیم در جان اون نموجه یک عروسی بود، موتر سرویز ساده بود، اونم قسمت چی آدم نمیره. این بغل اینمی پایه، اینمی یک موتر سرویز ساده بود، یک نفر سیگرت انداخت. یک نفر که سیگرت انداخت، خود دوره جهالت من از نموجه گرفتم مثلا قراری را یک دو که دادم که از پدرم آمد. که دوستی که خدا بیامرز پدرم آمد، من گفتم والا پدر مرا دیده. دیگه من می سیگرت انداختم مثلا خانه وجه بود، سیدم خانه خود رساندم. ارواح بزرگوارای ما خوشنود باشه. باز خدا بیامرز این مادر کلانم دمی دمری من چی گفتم والا پدر مرا میکشه. گفت چی گناه کردی؟ گفتم یک بچه گفتش که سیگرت میکشه، در حالی که او از او سمیامد سیگرت دست خود ما بود. خب اونمو کار باعث ازی شد که دیگه تا امروزه رو در این مرض مردار مبتلا شدیم. ولی جالبی است که دیگرها یگان تا یک نفر دیگه میگه بگی بزن، ولی خودت دیدی که اون نفر انداخت رفت. کاش که اون نفر همون روز اینجا نمیامد. والا کاش که نمیامدم اون نفر. خب باز ما اینا به می عمر رسیدیم که این تقریبا 64-65 سال عمر ما شد، اما خدا خودش بهتر میدونه که کسی را تشویق به سیگرت نکردیم و از خود کده پایین تره که دیدیم همه شاید که همین بچه های منطقه معلومات دارن که ششتیم کدشان به تماس شدیم بیادر مرا خراب کرد. تو چرا خود زندگی تا خراب میکنی؟ با بسیار محبت همراهشان گپ زدیم و اینی بیادرم خود چندین بار مرا خواهش کرده که همین سیگرت ترک و نتانستیم موفق نشدیم. نتانسته دیگه. گفتم یه چیزی که بیادر سرکه صبح بخیر یک دو گلاس کاو بخور سرکت من که تیلوک من دیگه کدت گپ نمیزنم گفتم. براستی اما نشد که ترک نتونستیم دیگه، بازم خدا مهربانه. بیا خیر باشه قربانت شم. کاکا قصه شیرین است، هر قدر قصه کنیم دکانداری از کار نمانیم. ما با خدمتتان هستم روز دیگر چرا که ما در قرآن عظیمشان خواندیم که پروردگار ما شما برای ما شما گفته رزق تقاضا نکنی از من که من 100% دادنی هستم برایت، مرگ تقاضا نکنی که من 100% دادنی هستم. وقتی که اون بزرگوار که عظمت بزرگیش با او سویه که جهان خلق کرده و او تو بر ما خطاب کرده، من در فکر از چه نیستم که سودا میشه یا نمیشه. رزاق ما پروردگار ما کلان است مرا نداریم، دل ما کلان خدا خو میره و خدا را که داریم همه چیز داریم. به شک بخیر باشید. برای کسایی که از این منطقه رفته خارج در آخر برای زو کدام گفتنی داری بگو میبینم. اول امی دوستای ما که رفتن خداوند تعالی به زمان خود نگاهشان کنه و کوشش کنن که همه تو دمی منطقه عاشقان عارفان صاحب که زندگی کردن کوشش کنن که در هر جای که باشن منطقه خدا فراموش نکنن، مردم خدا فراموش نکنن، کوشش کنن که در جای دیگه نگوین که من در اون جای تو بلدنگ داشتم ملت داشتم. کوشش کنن که راستی و صداقت که راستی موجب رضای خداست، کوشش کنن که بگوین ما موجه کلاشیوانی میکردم مگر رزق حلال به دست می آوردم. امی حق بگوین، دروغ نگوین، از خود اختراع جدید نکنن. دیگه سلام ما برای کلگیشان، به همه دوستای ما که در خارج هستن، همه کوچگیای ما که در خارج هستن سلام خدا میفرستیم. خدا کنه که کلش صحتمند و دارای صحت کامل باشن، آرام آسوده باشن. ما فقط دعایشان کار داریم و بس توکلشان به خدای تعالی. بسیار تشکر کاکا. خوش شدم. با عزت بشینه چای بخورین، نوشابه هر گپ حال از دیگه تکلیف گرده دارم نوشابه نمیخورم. خدا تشکر. آریانا 9:30 تا 11 کاکاوی. بخیر باش. بسیار تشکر از خودت. قربانت شم. بسیار تشکر لالای دلم. بسیار تشکر. با عزت باشی. این میشه که خداحافظی دستجایی میکنیم کاکا شوالی. بیا خودت هم بیا که زحمت کشیدی از کار ماندیم. بسیار تشکر. اینی کوچی هست که ما قبلا رفته بودیم طرف گزارش داشتیم برای شما، فرصت ما تمام است. این بود گزارش ما از کوچی عاشقان عارفان، از کوچی که هم به نام کوچه عاشقان عارفان میگنش و هم کوچه چایراداری عاشقان. چایراداری. بله. کوچه چایراداری. همونطور است؟ بله. و دیگه کوچه با قاضی همونطور هم است؟ بله. اصلا چایراداری عاشقان عارفان. چایراداری. چایراداری عاشقان عارفان. کسایی که مرا نشانی گفته بودن که پهلوی با قاضی روبروی کوچه بهزاد، سینمای بهزاد، من از مو خاطر می طرف برای شما گزارش داشتم.
تشکر از این بزرگواران، تشکر از شما. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما. خداحافظ.